همین ورزشگاه آزادی که توی بازی ایران امارات 29 دقیقه وقت اضافه داشت یه زمانی افتخار آسیا بود، جایی که معتبرترین رویدادهای ورزشی رو برگزار می‌کردن. اون موقع آزادی فقط یه استادیوم معمولی نبود، یه نماد پیشرفت بود، نشونه‌ای که به بقیه دنیا میگفت ایران یه قدرت جدی توی آسیاست. ولی حالا چی؟ تو همون آزادی به خاطر قطعی برق رکورد 29 دقیقه وقت اضافه ثبت شد. این اتفاق نه تنها عجیب بود بلکه سوژه خنده و مطلق توی فضای مجازی شد. اما پشت این شوخی‌های واقعیت تلخ پنهونه. یه زمانی توی این کشور المپیک برگزار میشد. حالا واسه روشن نگه داشتن نورافکنای یه بازی مشکل داریم. نه قصد مقصر تراشی دارم و نه مرور خاطرات گذشته رو راه حل میدونم. مشکل اینه که انگار خودمونم یادمون رفته از کجا اومدیم. حالا بعضیا میان میگن حداقل ما رکورددار نیستیم. فلسطین 42 دقیقه وقت اضافه داشته. ولی نمیگن اون بازی هم به خاطر قطعی برق بود. اونم تو لیگ فلسطین. اصلا کی فکرشو میکرد فلسطین تحت محاصره لیگ داشته باشه؟ حرف سر چند دقیقه وقت اضافه نیست. سوال اصلی چرا کار به اینجا رسید؟ چرا یه زمانی پیشرفته ترین کشور منطقه بودیم ولی حالا با مشکلات ساده مثل قطعی برق گیر کردیم؟ نظرت توی کامنت ها بنویس، شاید این حرفا شروع تغییر باشه.